سنه مرافعه دادگاهی الکساندر سیومین نفری متهم به قتل هویدا طلازاده معین شد. تحقیق پرونده قتل هویدا طلازاده کودک 5 ساله تاجیک که در ناحیه سرپخوی روسیه کشته شد پس از 9 ماه به انجام رسید. عبدالسلام سعیدوف پدر هویدا طلازاده روز 8 مارس از شهر سرپخوی روسیه در صحبت با رادیوی آزادی گفت مرافعه دادگاهی الکساندر سیومین روز 22 مارس برگزار خواهد شد. در قضیه قتل هویدا طلازاده بر ضمن الکساندر سیومین 2 افسر میلیسای ناحیه سرپخو هم جوابگر شدند. آنها برای سهلنگاری در اجرای وظیفه متهمند ولی پروندهشان از پرونده الکساندر سیومین جدا است. روز 7 مارس مرافعه گیورگی کوزنتسوف یکی از ناظران منطقوی شروع شد ولی به خاطر آنکه وکیل مدافع او بیمار است مرافعه تا سنه 2 اپریل موقوف گذاشته شد. گیورگی کوزنتسوف در آن متهم شد که نسبت به شکایت‌های قبلی ساکنان در مورد توجه ناسالم سیومین به کودکان و نشان دادن آلات مردیش در کوچه خنک نظری کرده است. کوزنتسوف اظهار داشته است که در سراغ نشان داده ساکنان کسی را پیدا نکرد. پس از این مرافعه کوتاه روز پنجشنبه 7 مارس دگیر خساو وکیل مدافع عبدالسلام سعیدوف پدر هویدا در حضور خبرنگاران چنین گفت: محض همین افسر برای صادر شدن این جنایت باعث شده است. اگر او لباس کارمند پلیس را به بر کرده سری وقت به عرض ساکنان واکنش میکرد این جنایت رخ نمیداد. من با پرونده شناس شدم و او گزارش دروغین پیشکش کرده است که برای باز کردن پرونده اساسی نیست، چون که گویا او به این آدرس حاضر شده است اما این شخص را پیدا نکرده است، در حالی که ساکنان بینا به واسطه به سیومین انگشت اتهام دراز کرده بودند و سیومین را همان زمان میشد دستگیر کرد. هویدا طلازاده زاده شهر کلوب روز 22 ایول سال 2018 در نزدیک خانه‌شان از میدانچه بازی در شهر سرپخو ناپدید شد و جسد او را روز دیگر در بارخلطه ورزشی در نزدیک راه آهن پیدا کردند. این فاجعه مهاجران تاجیک و جامعه روسیه را تکان داد و بعد آن سردار ریاست کارهای داخلی سرپخو نیز از مقامش برکنار شد. والری پوچکوف که سابقه 25 ساله کاری در نهادهای وزارت امور داخلی روسیه را دارد ماه آگوست سال 2016 سردار ریاست منطقوی پلیس سرپخو تعیین شده بود.